از ما درباره ازی بود که عزیزان من سوره والعصر ان الانسان لفی خسر را بایم به حادثه عاشورا تطبیق بدیم. حادثه عاشورا یعنی که خسران عظیمی در فوج اشقیا صورت گرفت. سرمایه زندگی خو عمر سعد ملعون و شمر و دیگر افرادها سرمایه زندگی خورا، سرمایه حیات خورا، اینها از دست دادن و در مقابل امام وقت خو استاده شدن. خدای نخواسته نشنه که ما و شما در غفلت گرفتار شونیم، ما و شما در دنیا پرستی مبتلا شونیم، ما و شما در جاه و مقام مبتلا شونیم و ما و شما در ریاکاری های دنیایی خو مبتلا شونیم، در حتی در کارهای مذهبی خو. و خدای نخواسته یک زمان نشنه که ما و شما در مقابل امام وقت خو استاده شونیم. لذا پروردگار عالم دمنه ازی سوره در نظر از ما و مفسرینی کی مگه ایه که اگر فقط بریم زی سوره والعصر انسان ها عمل مکدن و عمل کنن به اون زمان 14 سال پیش در زمان امام حسین علیه السلام متوجه شدن که مو درو حیات خور از دست خو میدیم، سرمایه زندگی خور از دست میدیم درو. اینها در کنار امام حسین ساده شد به جای از اینکه روبروی امام حسین ساده شد. لیکن عمر سعد و الانسان ها و دیگر افرادها اینها والعصر ان الانسان لفی خسر در زیر ازی مستاق ازی آیه قرار گرفتن از زن من و خود خود برای همیشه نابود کردن و تا قیامت را مورد لعن خداوند متعال و ملائکه و انسان های وجدان هایی که بیدار دارن اونها لعنت از قرار گرفتن این افرادها. و این کلان ترین درس است برای از ما، یک عبرت است، درس نه یک عبرت که ما شما هم نسبت به زندگی خو، نسبت زندگی کوتاه خو، نسبت به زندگی کوتاه ما ایر تکرار از این خاطر منم که امروز اوریج ایج و اوریج عمرها روز به روز در کوتاه شده و شما امکان داریم که یک هر لحظه در زیر قبضه حضرت اسرائیل قرار بگیریم و روح از ما حضرت اسرائیل قبض کنه. لذا چی بهتر که انسان باید در دوم حصه از سوره والعصر ان الانسان لفی خسر از بعد از قرار بگیره الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. و ما در خدمت شما عزیزان و سروران عزیز عرض کردم که امکان نداره که انسان اعتقادات شی، ایدئولوژی شی، ورلد ویو شی، جهان بینی شی مضبوط باشه و طرف از اعتقاد به خدا داشته باشه، اعتقاد به معاد داشته باشه، اعتقاد به امامت داشته باشه، اعتقاد به عدل الهی داشته باشه، اینها همراه عمل نباشه. اگر انسان اعتقاد به خدا داشته او باید نماز خو بخونه. اگر انسان اعتقاد به امام خود داشت، امام وقت خود داشت، یک مضبوط اعتقاد داشت، امکان نداره که او برای زمینه سازی ظهور امام زمان علیه السلام او حرکت نکنه. و الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان بیره ایمانم نه، عمل کنه عملم نه، عمل صالح انجام بده. بسیاری از موها که در خدمت شما دیروز ما گفتم عملی که ما انجام میدیم عملهای از ما عزیزان من سروران عزیز صالح نیه، منیش ریاکاریه، منیش ریایه، منیش تکبره، منیش نموده، منیش نمایش است. ما باید اعمال از ما صالح باشه، صالحات باشه، مانند کی؟ مانند بزرگای از ما، مانند اولیای از ما، مانند او یاران با وفای ابا عبدالله علیه السلام که در سرزمین کربلا انجام داد، جان به جانان تسلیم کردن محض برای ازی که امام وقت راضی باشه، چون نایب پروردگار عالم است در روی زمین و وقتی امام وقت کو راضی اشتیم خدا از ما و شما راضی میشه.